اولین جودوکار تاجیکی در بازی المپیک تابستانه توکیو 2020 وارد میدان رقابت شد سامان محمدبکov بود که در وزن تا 73 کیلوگرم برآمد میکند. او در دور اولین نیروسنجی با احمد علیکای از دسته گریزه ها نیرو سنجید. علیکای با اینکه در مسابقه جهانی و گرند سلم و گرند پری ها 11 بار اشتراک کرده است، اما نتوانست در مقابل پهلوان تاجیک ایستادگی نماید و پس از گذشت 2 دقیقه از وقت اساسی نیروسنجی سامان محمدبکov پیش از مهلت با به دست آوردن 2 وزری پیروزی به دست آورده به دور دوم برآمد. در دومین واخوریش سامان محمدبکov با ورزشکار 27 ساله کشور گامبیا فاینجی اندر میدان رقابت شد. حریف سامان در دور اول آزاد بود و در موقعیت‌های گوناگون تلاش کرد پیروز شود، اما پهلوان تاجیک این امکان را به فاین نداد. همینطور در این دور هم سامان محمدبکov تقریبا پس از 4 دقیقه نیروسنجی توانست حریفش را که نایب قهرمان چمپیونات افریقا در سال جاری می باشد در حالت آسایی کامل نگه دارد و دومین رقابتش را هم در بازی‌های المپیک تابستانه توکیو 2020 با پیروزی انجام دهد. در دور سوم رقابت‌هایش سامان محمدبکov با رستم آروجوف آذربایجانی نیرو سنجید. این ورزشگر 29 ساله آذری که الکی تا فینال بازی‌های المپیک ریو دی ژانیرو برآمده و صاحب نشان نقره المپیک است، توانست در دقیقه‌های اول قوه آزمایی از سامان محمدبکov یک امتیازی وزری ستاند. تلاش‌های سامان محمدبکov برای جبران این امتیازی آروجوف که 2 بار در فینال چمپیونات‌های جهان نیرو سنجیده است تنها باعث گرفتن یک شیدو برای حریف آذری‌اش شد و همینطور وقت اساسی نیروسنجی با همان افضلیت وزری رستم آروجوف به انجام رسید و سامان محمدبکov از ادامه رقابت برای نشان‌های المپیک محروم شد. The time to winner in white judo representing Azerbaijan.